چو این کرده شد روز برگشت و بخت، بپژمرد برگ کیانی درخت. کرانه گزید از سر تاج و گاه، نهاده بر خود سر آن سه شاه. همه هر زمان زار بگریستی، به دشواری اندر همی زیستی. به نوحه درون هر زمان بزار، چنین گفتی آن نامور شهریار. که برگشت و تاریک شد روز من، از آن سه دل افروز دلسوز من. به زاری چنین کشته در پیش من، به کینه به کام بداندیش من. هم از بدخویی هم ز کردار بد، بر روی جوانان چنین بد رسد. نبردند فرمان من لاجرم، جهان گشت به هر سه برنادژم. پر از خون دل و پر از گریه دو روی، چنین تا زمانه سر آمد بروی. فریدون بشد نام از او ماند باز، برآمد بر این روزگار دراز. همه نیک نامی بود و راستی، کی کرد ای پسر سود از کاستی. منوچهر بنهاد تاج کیان، ببستش به زنار خونین میان. بر آیین شاهان یکی دخمه کرد، چه از زر سرخ و چه از لاژورد. نهادند زیر اندرش تخت عاج، بیاویختند از بر عاج تاج. به پدرود کردنش رفتند پیش، چنانچون بود رسم و آیین و کش. در دخمه بستند بر شهریار، شد آن ارجمند از جهان خوار و زار. منوچهر یک هفته با درد بود، دو چشمش پر آب و دو رخ زرد بود. یکی هفته با سوگ بود شهریار، از او شهر و بازارها سوگوار. جهانا سراسر فسوسی و باد، به تو نیست مرد خردمند شاد. یکایک همه پروریشان بناز، چه کوتاه عمر و چه عمری دراز. چو مرد داده را باز خواهی ستد، چه غم گر بود خاک آن گر بوسد. اگر شهریاری و گر زیر دست، چو از تو جهان این نفس را گسست. همه درد و خوشی تو شد چو خواب، به جاوید ماندن دلت را متاب. خنک آن کزو نیکویی یادگار، بماند اگر بنده یا شهریار.